بونژور مزامی، سلام کارتون خوب باشه. البته بهتر بگم بونسوار، به خاطر اینجا الان ساعت 10 خورده ای از 10 خورده ای شب هست. اما به عشق و علاقه‌ای که به شما دارم این ویدیو رو براتون درست کردم. 40 تا سوال خیلی جالب با اسکو. اسکو که میدونید تو زبان فرانسه معنی آیا هست که اول جمله میاد همیشه و برای سوال پرسیدنه. خب بریم 40 تا جمله رو 40 تا سوال رو در واقع ببینید. بچه‌ها خودتون هم میتونید به این سوالات جواب بدید و خودتون محک بزنید. Est-ce que tu veux venir avec moi au cinéma؟ سطح این ویدیو حدوداً اعداد تا به یک هستش و یکم که بیشتر میریم یکمی سوالات ممکنه سخت‌تر هم بشه. Est-ce que tu veux venir avec moi au cinéma؟ میخوای با هم بیای سینما؟ Est-ce que tu veux venir؟ یه نکته بگم، وقتی شما اسکو رو استفاده میکنید دیگه جای فعل و فاعل نباید عوض بشه. یعنی من نمیتونم بگم Est-ce que tu veux venir؟ Est-ce que veux-tu venir؟ veux-tu نمیتونم بگم tu veux. یعنی انورسیون دو سوژه یا جای فعل و فاعل نباید عوض بشه. خب ما میگیم venir à، یعنی به جای آمدن. Est-ce que tu veux venir avec moi au cinéma؟ Est-ce que tu as déjà mangé de la cuisine indienne؟ Est-ce que tu as déjà mangé de la cuisine indienne؟ این déjà یعنی قبلا یا تا حالا. جاش کجاست؟ بین فعل avoir و فعل اصلی. Est-ce que tu as déjà mangé یعنی تا حالا خوردی از غذای هندی. نگید آشپزخونه هندی، کوزین درسته معنی آشپزخونه است اما به معنای غذا هم هست. مثلا غذای ایرانی، غذای چینی، غذای هندی. لا کوزین اینجا معنی غذا هست. Est-ce que tu as déjà mangé de la cuisine indienne؟ indienne یعنی مربوط به کشور هند. Est-ce que tu aimes les animaux؟ Est-ce que tu aimes les animaux؟ از حیوانات خوشت میاد. انیمال بچه جمعش میشه انیمو، چون که کلماتی که مذکرن ال داره آخرش، مؤنثش میشه ایو ایکس که او خونده میشه. انیمال، انیمو. Est-ce que tu aimes les animaux؟ باید جواب بدی به همین سوالا. Est-ce que tu préfères le café ou le thé؟ Est-ce que tu préfères le café ou le thé؟ قهوه رو ترجیح میدی یا چای رو؟ Est-ce que tu préfères le café ou le thé؟ Est-ce que tu as des frères et sœurs؟ برادر خواهر داری؟ Est-ce que tu as des frères et sœurs؟ برادر یا خواهر داری؟ Est-ce que tu parles une autre langue en plus du français؟ Est-ce que tu parles une autre langue en plus du français؟ یعنی آیا به غیر از زبان فرانسه، یا بهتر بگم علاوه بر زبان فرانسه، به زبان دیگه هم صحبت میکنی؟ این autre langue. autre بچه یعنی دیگر، یعنی یک صفت همیشه هم قبل از اسم میاد. از اون صفتایی که همیشه قبل اسم میاد. نمیگم که une langue autre، بعد دیگه همیشه une autre langue. en plus de، en plus de یعنی به علاوه، علاوه بر. زمان ها رو هم یه چیزی بگم، لازم نیست بگید la langue française، همون le français هم که بگید یعنی زبان فرانسه. کلمه langue رو میتونید اصلا استفاده نکنید. پس est-ce que tu parles une autre langue en plus de français؟ Est-ce que tu as déjà voyagé à l'étranger؟ Est-ce que tu as déjà voyagé à l'étranger؟ آیا تا به حال به خارج از کشور سفر کرده هی؟ تا حالا یا قبلا. déjà à l'étranger. l'étranger یعنی خارج از کشور. البته یادتون باشه که étranger به آدم غریبه هم میگیم étranger. Est-ce que tu aimes faire du sport؟ خیلی ساده است. Est-ce que tu aimes faire du sport؟ آیا ورزش کردن رو دوست داری؟ ما خیلی از فعلام تو زبان فرانسه با فعل ساخته میشه. یعنی اسم که اسپور باشه یه فعل بذارین کنارش میشه ورزش کردن. ولی میگیم faire du sport، نگید faire le sport. اگه بگیم faire le sport یعنی ورزش را ساختن، ساختن ورزش، و بی‌معنی میشه. باید بگیم faire du sport. Est-ce que tu aimes faire du sport؟ Est-ce que tu es plutôt du matin ou du soir؟ Est-ce que tu es plutôt du matin ou du soir؟ être du matin یا être du soir یعنی که اونایی که دو متن هستن آدمایی که به اصطلاح شب زود میخوابن، برای اینکه روز رو بیشتر دوست دارن. ولی بعضیا شب رو بیشتر دوست دارن، از عصر به بعد رو بیشتر دوست دارن. به همین خاطر شبا تا دیر وقت بیدارن، روزا هم ساعت مثلا 5 بعد از ظهر از خواب بلند میشن. اونایی که زود بیدار میشن، صبح بیدار میشن، میگیم être du matin. شما میتونید بگید je suis du matin، یعنی من عاشق روزم نه عاشق شب. اونی که عاشق شب میگه je suis du soir. je suis du soir یعنی من عصرها و شبا رو بیشتر دوست دارم. حالا جواب بده. Est-ce que tu es plutôt
du matin ou du soir. plutôt یعنی چی؟ plutôt یعنی بیشتر. بیشتر اهل صبح یا اهل شب. Est-ce que tu as un animal de compagnie? Est-ce que tu as un animal de compagnie? animal که می‌دونید حیوان. compagnie یعنی همراه. یعنی همراهی. animal de compagnie یعنی حیوان همراه که ما بهش میگیم حیوان خانگی. مثل le chat, le chien, نمیدونم le lapin, خرگوش یا انواع حیوانات عجیب و غریب دیگه. Est-ce que tu as un animal de compagnie? حیوان خانگی داری؟ Est-ce que tu aimes la musique classique? Est-ce que tu aimes la musique classique? موسیقی کلاسیک رو دوست داری؟ مثل چی؟ کم بتوون، کم موتسارت، etc. اون موسیقی بهش میگن موسیقی کلاسیک. ممکن شما بگید نه j'aime la musique la musique traditionnelle. مثلا من موسیقی سنتی رو دوست دارم و غیره. Est-ce que tu es en train de lire un livre en ce moment? Est-ce que tu es en train de lire un livre en ce moment؟ یعنی الان داری یا در حال خوندن کتاب هستی. این être en train de یعنی در حال انجام کاری بودن. یه ویدیو توی اینستاگرام هم بچه‌ها درست کردم به همین اسم فرنچ فیت آپدیت. اگر سرچ کنید تو کانال اینستاگرام هم باشه، اونجا یه مطالب میگم که اینجا نمیگم. خب Est-ce que tu es en train de lire یعنی در حال خوندن کتابی. en ce moment یعنی در این لحظه یعنی الان. به جای maintenant میتونیم بگیم en ce moment. Est-ce que tu as déjà fait du camping? Est-ce que tu as déjà fait du camping؟ تا حالا کمپ زدی؟ منظور از کمپ یعنی چادر. به جای اینکه بری هتل میری چادر میزنی، چادر برپا تو طبیعت. Est-ce que tu as déjà fait du camping؟ اجازه بدید میگیم faire du camping. camping. Est-ce que tu préfères les films d'action ou les comédies romantiques? Est-ce que tu préfères les films d'action ou les comédies romantiques؟ آیا تو فیلم های اکشن رو ترجیح میدی یا کمدی های عاشقانه، کمدی رومانتیک؟ Est-ce que tu aimes cuisiner chez toi ou manger au restaurant? Est-ce que tu aimes cuisiner chez toi ou manger au restaurant؟ آیا دوست داری تو خونت آشپزی کنی یا تو رستوران غذا بخوری؟ cuisiner یا faire la cuisine یعنی آشپزی کردن. حواستون باشه cuisiner آشپزی کردن. Est-ce que tu es plutôt introverti ou extraverti؟ intro extra. intro یعنی داخل، اکسترا یعنی خارج. اما معنیش چیه؟ بیشتر درونگرا هست یا برونگرا؟ آدمای درونگرا یعنی که خیلی حرف نمیزنن، به اصطلاح خیلی جنب و جوش ندارن اینها. اما اکستراورتی آدمایی هستن که خیلی شادترن، خیلی اجتماعی تر هستند. خب و پس درونگرا رو بهش میگن انتروورتی، برونگرا اکستراورتی. Est-ce que tu es plutôt introverti ou extraverti؟ دو صفت بسیار مهم. Est-ce que tu as des projets pour cet été؟ Est-ce que tu as des projets pour cet été؟ بر تابستان سال برنامه‌ای داری. پروژه یعنی برنامه. Est-ce que tu as des projets یا un projet فرق نمیکنه. pour cet été یعنی برای امسال تابستون. Est-ce que tu connais bien ta ville natale؟ Est-ce que tu connais bien ta ville natale؟ آیا شهر زادگاهت رو خوب میشناسی؟ خب شناختن بچه میشه کنتر، اما دانستن میشه سوار. اینجا باید از کنتر استفاده کنی، یعنی شناختن. آیا تو خوب میشناسی شهر نتل؟ بچه نتل یعنی زادگاه. ما هم ویل نتل داریم، هم پی نتل داریم، کشور زادگاه. نتل از فعل نتر میاد بچه، یعنی متولد شدن. ولی اینجا صفته. Est-ce qu'il y a quelque chose qui te stresse actuellement؟ Est-ce qu'il y a quelque chose qui te stresse actuellement؟ الان چیزی هست که تو رو تحت فشار بگذاره یا بهت استرس بده. استرس یعنی چی؟ یعنی فشار روحی. استرسه که یعنی فعلشه. استرسه. Est-ce qu'il y a quelque chose qui te stresse؟ یعنی تو را استرس میدهد، تو رو تحت فشار قرار میدهد. actuellement ما هم متنا داریم، هم en ce moment داریم، هم actuellement داریم، یعنی در حال حاضر. Est-ce qu'il y a un endroit où tu aimerais voyager prochainement؟ Est-ce qu'il y a un endroit où tu aimerais voyager prochainement؟ جایی هست که به زودی بخوای به اونجا سفر کنی؟ Est-ce qu'il y a un endroit؟ بچه endroit یعنی مهان،
یعنی محل، یعنی مکان، یعنی جا. تو رو خدا از این کلمه پلاس استفاده نکنی. پلاس یعنی میدون. میدونی که تو شهر هست میگن پلاس. هی نگه پلاس مثل انگلیسی نیست. تو انگلیسی میگیم پلیس، توی فرانسه میگیم اندروا یا لیو. پلاس نگین. اوکی. Est-ce qu'il y a un endroit où tu aimerais voyager prochainement بچه؟ prochainement یعنی به زودی، یعنی bientôt. prochainement. Est-ce qu'il y a une personne qui t'inspire dans ta vie? Est-ce qu'il y a une personne qui t'inspire dans ta vie? آیا کسی هست تو زندگی که الهام بخش تو باشه؟ Est-ce qu'il y a une personne qui t'inspire? inspirer quelqu'un الهام بخش بودن. یعنی چه الهام بخش بودن؟ یعنی تو زندگی به اون نگاه کردی. مثلا یه نفر میگه که خب من فلان هنر پیشه الهام بخش من بوده تو زندگی، هر کار اون کرده منم کردم. خب یا یک فلان هنرمند یا فلان شخص، اینو بهش میگن انسپیره. اسکیل یعنی پرسون که تنسپیر دان تا وی، که میگه من مادرم برام الهام بخش بوده یا پدرم یا برادرم و غیره. Est-ce qu'il y a un livre qui t'a marqué récemment? Est-ce qu'il y a un livre qui t'a marqué récemment? تازگی ها کتابی بوده که تو رو تحت تاثیر قرار داده باشه؟ مخکه به معنای در اصل به معنای علامت گذاری کردن بچه، مخکه. اما مخکه کلکن یعنی کسی رو تحت تاثیر قرار دادن. یه دونه مترادف برای من بگید تحت تاثیر قرار دادن مثل مخکه. یه سینونیم به من بدید توی کامنت ها. Est-ce qu'il y a un livre qui t'a marqué récemment? récemment یعنی تازگی یا اخیراً. Est-ce qu'il y a une chanson qui te rappelle de bons souvenirs? Est-ce qu'il y a une chanson qui te rappelle de bons souvenirs? آیا ترانه هست که تو رو یاد خاطرات خوب بندازه؟ قپله کلکن بچه یعنی کسی را یاد چیزی انداختن. de bons souvenirs. souvenir که یعنی خاطرات، bon هم یعنی خوب، خاطرات خوب. Est-ce qu'il y a une chanson qui te rappelle de bons souvenirs? Est-ce qu'il y a une activité à laquelle tu aimerais essayer? Est-ce qu'il y a une activité à laquelle tu aimerais essayer? آیا کار یا فعالیتی هست که بخوای اون رو امتحان بکنی؟ اکتیویته یعنی فعالیت. essay هم به معنی امتحان کردن. Est-ce que tu as déjà fait du bénévolat? Est-ce que tu as déjà fait du bénévolat? تا حالا کار داوطلبانه کردی؟ کار داوطلبانه رو بهش میگه لو bénévolat. bénévolat تیش هم تلفظ نمیشه. یعنی چه کار داوطلبانه؟ کاری که در قبالش حقوق یا پول نگیری. مثلا کمک کنی به کسایی که تو روستا هستن، بهشون درس بدی بدون که پولی بگیری. یا کسایی که بیمار هستن بهشون کمک کنی بدون که پولی بگیری. یا بری چه میدونم زباله ها رو از کنار ساحل رودخونه جمع کنی. بهش میگن کارهای داوطلبانه. Est-ce que tu as déjà fait faire du bénévolat؟ کار داوطلبانه کردن. خود داوطلب چه میشه؟ میشه bénévole. bénévole. Est-ce que tu aimes les films d'horreur? Est-ce que tu aimes les films d'horreur؟ آیا از فیلم های ترسناک خوشت میاد؟ فیلم که یعنی فیلم، اما اورور یعنی وحشت بچه. دورور میشه ترسناک، انگار که صفته. les films d'horreur یعنی فیلم های ترسناک، فیلم های ژانر وحشت. این دو رو باید بین این دوتا اسم بذارید خب، وگرنه بی‌معنی میشه. les films d'horreur. Est-ce que tu as déjà assisté à un concert de musique live? Est-ce que tu as déjà assisté à un concert de musique live؟ تا حالا تو کنسرت موسیقی زنده لایو یعنی آن دایرکت شرکت کردی؟ یه سری کلمات که انگلیسی هم چطور تو فارسی هست توی فرانسه هم هست. اینا رو بهش میگن آنگلیسیسم، یعنی کلمات انگلیسی که جا افتاده توی زبان فرانسه. یکیش همین لایو که فرانسهش میشه آن دایرکت. اسیسته ا بچه یعنی شرکت، یعنی پارتیسیپه ا شرکت کردن. Est-ce que tu préfères les vacances à la plage ou à la montagne? Est-ce que tu préfères les vacances à la plage ou à la montagne? تعطیلات توی ساحل رو ترجیح میدی یا کوهستان؟ وکانس که این تعطیلات میدونید. مونتاgne میشه کوهستان. مونتاgne. La montagne. Est-ce que tu aimes les jeux vidéo? Est-ce que tu aimes les jeux vidéo؟ از جو ویدیو یعنی بازی های ویدیویی. خوشت میاد از بازی های ویدیویی؟ مثل چی؟ مثل ایکس باکس، مثل چه میدونم سونی و
مدل جدیدتر. Est-ce que tu as déjà essayé une nouvelle cuisine et l'as aimé? Est-ce que tu as déjà essayé une nouvelle cuisine et l'as aimé? آیا تا حالا غذای جدید رو امتحان کردی و ازش خوشت اومده؟ Est-ce que tu من گفتم essayé به معنی امتحان کردن هم هست. این نوول کوزین گفتیم کوزین اینجا به معنی آشپزخونه نیست، به معنی غذای جدید. الا ایمه و ازش خوشت اومده. Est-ce que tu es plutôt du genre à planifier ou improviser؟ این جمله یکم سخته. Est-ce que tu es plutôt du genre à؟ میخوام بگیم من از این دسته آدم ها هستم، میگم je suis du genre à. مثلا میگم از این دسته آدم هم که صبح زود بیدار میشن. چجوری میگم به فرانسه؟ میگم که je suis du genre à me lever tôt le matin. Je suis du genre à me lever tôt le matin. حالا اینجا میگیم est-ce que tu es plutôt du genre à planifier ou à improviser؟ بیشتر اهل برنامه ریزی هستی یا بداهه؟ من که خودم بیشتر اهل بداهه هستم. بداهه یعنی چی؟ برنامه ریزی که یعنی خب یه چیز مشخص، مثلا من کلاسام اصلا بداهه است. یعنی مثلا با چند نفر که یه کلاس مکالمه میذارم، دفعه بعد اون کلاس همون سوالا رو نمیگم، سوالا رو تغییر میدم. یعنی سعی میکنم که یه چیزای جدید بیارم، همون چیزای تکراری رو نمیگم با زبان آموزای دیگه هم. پس من امپروویزه میگم. امپروویزه بداهه گویی، یعنی بدون برنامه‌ریزی یه چیزی رو بگی، یه برنامه رو بسازی، یه کاری بکنی. اما پلانیفیه یعنی برنامه‌ریزی کردن، یه برنامه برای خودت داشته باشی. Est-ce que tu as des projets pour le week-end prochain؟ Est-ce que tu as des projets pour le week-end prochain؟ برای ویکند بعد، ویکند آینده برنامه هایی داری، پروژه هایی داری؟ Est-ce que tu aimes faire des randonnées en nature؟ بچه داره تموم میشه. Est-ce que tu aimes faire des randonnées en nature؟ دوست داری تو طبیعت پیاده روی کنی، گردش کنی با پای پیاده. پای پیاده، پیاده روی های طولانی مدت رو میگیم faire des randonnées. randonnée یعنی پیاده روی. ناتور هم که میشه طبیعت. Est-ce que tu aimes faire des randonnées en nature؟ Est-ce que tu es plutôt du genre à écouter de la musique en travaillant ou en étudiant؟ یعنی از اون دسته آدم هست که موقع کار موسیقی گوش میکنن یا موقع درس خوندن. écouter de la musique en travaillant این ژرندیفه. ژرندیف en travaillant یعنی موقع کار کردن ou en étudiant موقع درس خوندن. Est-ce que tu as déjà assisté à un mariage؟ Est-ce que tu as déjà assisté à un mariage؟ تو تا حالا تو مراسم شرکت کردی؟ Est-ce que tu préfères les films en version originale ou doublée؟ Est-ce que tu préfères les films en version originale ou doublée؟ آیا فیلم های زبان اصلی رو ترجیح میدی یا دوبله؟ آن فیلم en version originale، اینجا ورسیون یعنی زبان اصلی، یا en version doublée یا le film doublé، همون دوبله خودمون ترجمه شده. Est-ce qu'il y a un sport que tu aimerais essayer mais n'as jamais eu l'occasion de faire؟ Est-ce qu'il y a un sport que tu aimerais essayer؟ آیا ورزش وجود داره که تو دوست داشته باشی اون رو امتحانش بکنی؟ mais n'as jamais eu l'occasion de faire، اما هیچ وقت اوکازیون یعنی فرصت انجامش رو نداشته باشی. mais n'a jamais eu l'occasion. l'occasion یعنی فرصت. میگیم avoir l'occasion de faire quelque chose، یعنی فرصت انجام کاری داشتن. Est-ce qu'il y a une personne célèbre avec qui tu aimerais prendre une photo؟ Est-ce qu'il y a une personne célèbre avec qui tu aimerais prendre une photo؟ آیا فرد مشهوری هست که بخوای باهاش عکس بگیری؟ prendre une photo avec quelqu'un، با کسی عکس گرفتن. Est-ce qu'il y a un plat traditionnel de ta région préférée؟ Est-ce qu'il y a un plat traditionnel de ta région préférée؟ آیا از منطقه تو غذای سنتی هست که اون رو ترجیح بدی؟ پلات ترادیسیونل غذای سنتی، مثل قرمه سبزی، مثل چه می‌دونم غذای سنتی. و est-ce qu'il y a un objet dont tu ne peux pas te passer au quotidien؟ آیا چیزی هست، شیئی هست که نتونی در طول روز بدون آن سر کنی؟ بله، الان هممون میگیم موبایل. بدون موبایل ما نمیتونیم زندگی رو سر کنیم. se passer de quelque chose، se passer de quelque chose یعنی چیزی رو فراموش کردن. مثلا میگم که aujourd'hui personne ne peut se passer d'internet. personne ne peut se passer de l'internet
یعنی الان کسی نمیتونه از اینترنت بگذره، همه باید از اینترنت استفاده کنن. اسکیدیا ان objet dont tu ne peux pas te passer au quotidien. اگه این دون رو نمیدونید که چجوری استفاده میشه و کجا، اون ویدیو رو حتما ببینید که در مورد دون هستش. این هم 40 تا جمله که جمله آخرش کمی سخت‌تر بود، قبول دارم، ولی خب کلی نکته یاد گرفتیم. Merci d'avoir regardé cette vidéo jusqu'ici et au revoir.